و اما راویان اخبار و ناقلان آثار و طوطیان شکر شیرین گفتار چنین به رشته تحریر در آورده‌اند که در زمانهای قدیم رسم نبود زنها از خانه بیرون بروند، چون اگر زنی از خانه بیرون میرفت آن زن را بی حیا و بی عفت میدانستند و هر کس که به راه دور سفر میکرد زن و دخترش را به یک مرد امین و امانتدار یا قاضی محل میسپرد. به خصوص کسانی که میخواستند به مکه بروند زن و بچه‌شان را به قاضی میسپردند و از او خط میگرفتند، بعد به مکه میرفتند. در زمانهای قدیم یک نفر بازرگان تازه زن عقد کرده بود. در آن موقع هم رسم بود هر دختری را که به عقد میکردند 7 سال نامزد مینشست. بازرگان میخواست به مکه برود، نمیخواست زن خود را طلاق بدهد، نمیتوانست او را تنها بگذارد. البته این زن آنقدر زیبا و وجیه بود که حد و وصف نداشت، مثل اینکه خداوند تمام حسن و جوانی را به او داده بود. بازرگان که زنش را بسیار دوست می‌داشت به او گفت من فردا تو را پیش قاضی شهر میبرم و به دست او میسپارم تا از مکه برگردم. زن بازرگان گفت ای شوهر، تو خرج 1 سال مرا آماده کن و یک اتاق برای من بگیر. من اصلاً از خانه بیرون نمیروم و در همان اتاق به عبادت مشغول میشوم تا تو برگردی. بازرگان گفت خیلی خوب. فردای آن روز تمام خرج 1 سال زنش را فراهم کرد، نزد قاضی شهر رفت و به او گفت ای قاضی، من میخواهم به مکه بروم، به هیچ کس جز تو اطمینان ندارم، چون تو امانت داری و همه تو را میشناسند و نزد تو همه چیز خود را به امانت میگذارند. من هم آمدم زن و زندگی خود را به تو بسپارم و به مکه بروم. قاضی گفت ای بازرگان، عیبی ندارد، خوب بیاور، من زن تو را مثل زن و فرزندان خود مراقبت میکنم تا تو برگردی. بازرگان به حرفهای قاضی اطمینان کرد و گفت ای قاضی، زنم حاضر است با خرج 1 سال توی یک اتاق بماند تا موقعی که من برگردم. قاضی گفت خوب باشد و فوری یک اتاق را خالی کرد و بازرگان زنش را با خرج 1 سال به خانه قاضی برد و توی همان اتاق که قاضی خالی کرده بود گذاشت. بعد رفت پیش قاضی و گفت حالا زنم را به تو میسپارم، تو یک خط به من بده. قاضی یک خط به او داد و روی کاغذ نوشت که در فلان تاریخ در فلان اتاق زن بازرگان را به امانت قبول کردم تا بازرگان برگردد و آن را مهر امضا کرد و به بازرگان داد. بازرگان خداحافظی کرد و رفت. چند ماهی گذشت، زن از اتاقش بیرون نیامد. شب و روز به عبادت مشغول بود تا یک روز قاضی با خودش گفت شاید این زن مرده باشد، آخر بروم توی اتاقش ببینم او چه میکند. یک روز در حالی که زن بازرگان در حال عبادت بود، قاضی ناگهان وارد اتاق او شد. همین که چشمش به او افتاد دید به جای یک زن یک تکه ماه است که اتاق را روشن کرده. یک دل نه 100 دل عاشق او شد. دیگر از اتاق بیرون نرفت. هرچه قاضی به او نزدیک میشد او کنار میرفت. قاضی به او گفت تو باید زن من بشوی. زن گفت من قسم خورده‌ام به شوهرم خیانت نکنم، من جز او هیچ کس را زنده نمیدانم. قاضی گفت این حرفها به کله‌ام نمیرود، تو باید با من باشی. زن گفت این کار غیر ممکن است. قاضی گفت من اینقدر تو را شکنجه میدهم تا حاضر بشوی. زن گفت هر کاری دلت میخواهد بکن، هر بلایی سرم بیاوری من این کار را نمی کنم. من از هیچ کس جز خدای خود نمی ترسم. قاضی هرچه فوت و فن زد آخر نتوانست او را راضی کند. 1 هفته، 2 هفته، 3 هفته گذشت. هیچ چاره ای نیست. یک شلاق برداشت و تا می توانست زن را زد. باز هم او حاضر نشد. قاضی که توی خانه‌اش زیرزمینی برای مجازات مردم خلافکار داشت، روی آن زیرزمین را طوری درست کرده بود که اصلا هیچ کس آنجا را نمی‌دید. یک دریچه آهنی آنجا گذاشته بود و همیشه روی آن می‌نشست و هر کسی هم هر کاری داشت همانجا پیش قاضی می‌رفت. خلاصه یک روز که اهل خانه نبودند، فقط یک بچه کوچک 3-4 ساله توی خانه بود، قاضی با خودش گفت این بچه چیزی سرش نمی‌شود. وارد اتاق زن بازرگان شد، او را به زور توی زیرزمین زندانی کرد. هیچ کس هم نمی‌دانست در آن زیرزمین چه کسی است، ولی قاضی هر 2 روز در میان یک تکه نان برای
بالای او می‌برد. زن بازرگان همه زجر و شکنجه‌های قاضی را تحمل می‌کرد، از یاد و ذکر خدا یک لحظه غافل نبود و همیشه توی آن زیر زمین به عبادت می‌پرداخت. قاضی با زن بازرگان در کشمکش بود. برای قاضی خبر آوردند که فلان زن فاحشه مرده. در اینجا برای قاضی راه باز شد. فوری یک قباله بزرگ نوشت: زن فلان بازرگان که در فلان تاریخ فلان روز به من سپرده بودند مرده است. بعد قباله را پیش مردم برد و از همه کس امضا و مهر گرفت. پس از 7-8 ماه بازرگان از سفر مکه برگشت. پس از 3 روز رفت پهلوی قاضی، خط خودش را نشان داد و گفت: آقای قاضی، من آمدم دنبال زنم، این هم خطی که به من داده بودی. قاضی فوری رفت و همان قباله را که از مردم مهر امضا گرفته بود آورد و گفت: ای بازرگان، به تو تسلیت میگویم، زن تو مرده است. اگر حرف مرا دروغ میدانی، این هم مهر امضا، برو از مردم سوال کن. بازرگان ناراحت شد و رفت از این و آن پرسید. مردم همه گفتند: بله، زن تو مرده است. بازرگان نمیتوانست باور کند، طاقت نیاورد، رفت پیش شاه شکایت کرد. پادشاه قاضی را به حضور طلبید. از او پرسید: زن بازرگان که به امانت پیش تو بود چه شد؟ قاضی قباله را بیرون آورد و به شاه نشان داد. گفت: ای پادشاه، این هم مهر و امضا، زنش مرده است. پادشاه گفت: خب این همه امضا که ساختگی نمیشود، قاضی هم که دروغ نمیگوید، او مرده است. بازرگان چاره ای نداشت، روی دلش سنگ گذاشت و حرفی نزد. ناگفته نگذارم پادشاهی قدیم شبگرد بودند، یعنی شبها لباس مبدل به کهنه میپوشیدند، میان مردم میرفتند و هیچ کس آنها را نمیشناخت. در همان موقع که همه جا میگفتند زن فلان بازرگان که پیش فلان قاضی به امانت بوده مرده است، پادشاه در یکی از شبها به یکی از قمارخانه ها رفت. البته هیچ کس او را نمیشناخت. دم در قمارخانه ایستاد. مردم که او را نمیشناختند فکر میکردند یک نفر رهگذر است. به او گفتند: برادر، چرا دم در هستی؟ بیا تو بنشین. قماربازها بازی کردند، خسته شدند. کچلی میان آنها گفت: بیایید قاب بازی کنیم. همه قبول کردند. یکی از دوستان کچل شاه شد. در آن موقع کچل به شوخی به دوستش گفت: نکند پادشاهی تو هم مثل آن پادشاهی باشد که امضا و مهر قلابی قاضی را باور کرد. پادشاه وقتی حرف کچل را شنید با خودش گفت: آیا او راست میگوید؟ قاضی مهر امضای قلابی پیش من آورده؟ مگر زن بازرگان نمرده؟ فردای آن روز پادشاه به تخت نشست. به غلامان خود دستور داد فلان کچل را پیش من بیاورید. غلامان رفتند کچل را پیش پادشاه بردند. پادشاه از کچل سوال کرد: دیشب در فلان قهوه‌خانه در حالی که دوستان تو قاب بازی می‌کردند چرا گفتی نکند پادشاهی تو هم مثل آن پادشاهی باشد که امضا و مهر قلابی قاضی را باور کرد؟ کچل در دل گفت: بگویم نگویم، دل به دریا بزنم. توی فکر بود که پادشاه گفت: چرا جواب نمیدهی؟ کچل گفت: ای پادشاه، ای قبله عالم، ای سرور من، اگر من یک حرف بزنم شما فرمان نمیدهید که مرا به دار بزنند؟ پادشاه گفت: نه. چرا باید چنین فرمانی بدهم؟ کچل گفت: پادشاه ها، یک چیز از شما میخواهم. پادشاه گفت: چه میخواهی؟ هرچه هست بگو. کچل گفت: ای پادشاه، از شما خواهش میکنم فقط یک روز تاج شاهی خود را بر سر من بگذاری تا آنچه را که میدانم به شما و مردم نشان دهم. پادشاه قبول کرد. همان ساعت وزیر وزرای خود را آورد و گفت: برای یک روز تاج پادشاهی خود را سر کچل میگذارم تا آنچه را میداند به ما نشان دهد و حقیقت را روشن کند. همه حاضر شدند و گفتند: بگذار یک روز هم کچل پادشاه شود، ببینیم چه میکند. بعد پادشاه تاج شاهی خود را با دست خودش بر سر کچل گذاشت. کچل هم نامردی نکرد و بدون رو در وایسی دستور داد قاضی شهر و کسانی که آن قباله را امضا و مهر کرده بودند و همان مرد بازرگان را آوردند. کچل از قاضی جداگانه سوال کرد: آیا فلان بازرگان که در فلان روز به مکه میرفت زن خودش را به تو سپرده بود؟ قاضی گفت: بله، به من سپرده بود. کچل گفت: آیا خط دادی یا نه؟ قاضی گفت: بله. کچل پرسید: خب زنش چی شد؟ قاضی فوراً قباله را بیرون آورد و گفت: این قباله را همه مردم امضا و مهر کردند که زن بازرگان مرده است. کچل گفت: اگر من زن بازرگان را پیدا کنم و او نمرده باشد با تو چه کنم؟ قاضی گفت:
مرا به دار آویزان کنید یا بکشید. کچل گفت خیلی خوب، بعد فردا گله نکنی. قاضی گفت نمی کنم. بعد کچل حکم کرد تمام کسانی که قباله را مهر امضا کرده بودند در یک جا زندانی بشوند. بعد بازرگان را جداگانه در اتاق دیگر برد و از او پرسید آیا آن خط قاضی را داری؟ آن خطی که ازش گرفتی؟ بازرگان گفت بله. فوراً خط را بیرون آورد و به کچل داد. کچل پادشاه و بازرگان و چند تا از غلامان را برداشت و به منزل قاضی رفت. تمام اهل خانه قاضی را جمع کرد و از یک آنها پرسید زن بازرگان کجاست؟ همه گفتند ما خبر نداریم، اصلا زن بازرگان را ندیدیم. کچل تمام اهل خانه را بیرون کرد. بعد رفت همان بچه کوچک را که آن روز در خانه بود آورد و از او پرسید بچه جان، قاضی زن بازرگان را کجا برد؟ بچه جواب نداد. کچل او را ناز و نوازش کرد و مقداری نقل نبات به او داد و دوباره از او پرسید بچه جان حالا بگو ببینم زن بازرگان کجاست؟ بچه گفت بیایید به شما نشان دهم. بچه فوری پوستی را که قاضی روی آن می نشست برداشت و دریچه زیرزمین را نشان داد. کچل زن بازرگان را از زیرزمین بیرون آورد. بیچاره زن از بس رنج و عذاب قاضی را تحمل کرده پوست و استخوان شده. بعد زن بازرگان را با خودشان به قصر بردند. کچل تمام قضیه را از زن بازرگان سوال کرد. زن هم رک و راست هر چه قاضی بر سرش آورده بود گفت. آن وقت کچل تمام کسانی را که مهر امضایشان پای قباله بود آورد و از آنها پرسید چرا به ناحق قباله را امضا کردید؟ آیا شما دیدید زن بازرگان مرده بود؟ همه آنها قسم خوردند و گفتند ما نمیدانستیم زن بازرگان مرده است یا نه. کچل گفت پس چرا امضا کردید؟ آنها گفتند ما تقصیر نداریم، قاضی ما را مجبور کرد. بعد کچل زن بازرگان را دست قاضی برد و گفت این زن بازرگان، حالا چه میگویی؟ قاضی سرش را پایین انداخت. کچل دستور داد قاضی را بر سر 4 راه به دار آویزان کردند. بعد هم تمام کسانی را که به ناحق پای قباله را امضا و مهر کرده بودند و به ناحق شهادت داده بودند را به زندان انداخت. بعد تاج شاهی را با دست ادب دوباره بر سر پادشاه گذاشت و گفت ای پادشاه دیگر هیچ چیز نمیخواهم چون آن زن بیگناه را نجات داده‌ام. پادشاه تعجب کرد و هزاران آفرین به او گفت. از همان ساعت کچل را وزیر خود کرد و به او گفت بعد از من پادشاهی من به تو میرسد چون تو خیلی عاقل و باهوش هستی.